آقا جون نگاه تندی به ننه انداخت. امروز و فردا اون مردک میاد و خطبه طلاق خونده میشه. تو هم دیگه در مورد این موضوع حرف نزن، چون مجبور میشم جور دیگه‌ای باهات رفتار کنم. عفت. ننه آهسته چشم میگفت و با بغض سرشو گرم خوردن غذاش کرد. برای لحظه‌ای حسرت خوردم به حال ننه، به حال زنی که شوهرش از گل نازکتر بهش نمیگفت و حالا به خاطر یه داد کوچیک بغض کرده بود و نگاهشو از آقا جونم میدزدید. آهی از ته دل کشیدم و ننه رو مورد خطاب قرار دادم. ننه، از دادی که آقا جون سر زد دلخور شدی؟ ننه با تعجب نگام کرد. بغض داشت خفم، اما سعی کردم به خودم مسلط باشم. ننه، میدونی به خاطر مدرسه رفتنم عماد با هم چی کار کرد؟ دهنمو بست. عمه هم دستامو سفت گرفت و جفتشون افتادن به جونم. سر هیچ و پوش تا جون داشتم کتک هم زدن. بعدم که عماد تو خواب و بیداری به هم حمله کرد و با چاقو موهامو تیکه تیکه کرد و ریخت جلو. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. ننه، میدونی من تو مدتی که تو خونه اون نامرد بودم چقدر کتک خوردم و عذاب کشیدم؟ اون وقت شما از یه داد آقا جون ناراحت شدی؟ پس چطور انتظار داری ماهبانو با حبو سر کنه؟ چطور میتونی از تو رنج بخوای تلخیای شوهرش رو تحمل کنه؟ چطور به رنا میگی با بد اخلاقی شوهر و مادر شوهرش بسازه وقتی آقا جون تو تموم این سالها از گل کمتر بهتون نگفته؟ دیگه نتونستم جلوی گریه‌مو بگیرم. بغضم شکست و با گریه ادامه دادم. ننه، یکم خودتو بذار جای من. بذار جای ماهبانو. جای تو رنج و رنا. اگه تونستی با همچین مردایی یه روز سر کنی، بعد از ما انتظار داشته باش سازش کنی. اینا رو گفتم و از جا بلند شدم و بی توجه به صدا زدنای آقا جون دویدم و رفتم تو اتاقم. شاید با ننه بد حرف زده بودم، اما این حرفایی بود که مدت‌ها بود سر دلم مونده بود و اگه نمیگفتم خفه میشدم. اون روز عصر بود و داشتم دفتر و کتابامو مرتب میکردم که ضربه‌ای به در اتاق خورد و محمد سرکی کشید به داخل. منو که دید لبخندی زد و گفت آبجی، این آقا معلمه اومده، داره با آقا جون چای میخوره. آقا جون گفت بهت خبر بدم هر وقت آماده بودی اونو بفرسته اینجا. نفس عمیقی کشیدم و نگاهی به خودم انداختم، به دستایی که زخم روش حال آدمو بد میکرد، به صورتی که هنوز کمی برافروختگی داشت و ماهبانو تازه پانسمانشون رو عوض کرده بود، به سری که تراشیده شده بود و دیگه مویی نداشت و با روسری پوشونده بودمش. دلم نمیخواست حمیدرضا منو با این وضعیت ببینه، اما ادامه دادن زندگیم به همین صورتی که بود برام دیگه طاقت فرسا شده بود. باید هر طور بود درسمو ادامه میدادم. واسه همینم سری تکون دادم و سمسمه کردم بهش بگید بیاد. محمد چشمی گفت و بیرون رفت. طولی نکشید که ضربه‌ای به در خورد و اول هادی جنب و جوش کنان وارد اتاق شد و پشت سرش حمیدرضا. نگاهم را ازش دزدیدم و زیر لب سلام کردم. انگار با دیدنم شوکه شد، چون لحظه‌ای تو آسونه‌ای در مکث کرد و بعد از چند دقیقه به خودش اومد و جواب سلاممو داد و وارد شد. از شدت خجالت لب گزیدم و دفتر و کتابمو برداشتم و گوشه اتاق نشستم. سعی کردم پاهامو جمع کنم، اما برام سخت بود، چون جمع کردن پاهایی که خیلی جاهاش پانسمان بود دردآور بود. حمیدرضا که انگار متوجه حالم شده بود نزدیک اومد و با فاصله ازم نشست و گفت راحت باشید، پاتونو دراز کنید. لرزش بدی به جونم افتاده بود. پشیمون بودم از خبر کردنش. دلم میخواست برم جایی که چشم هیچ کسی به خصوص حمیدرضا بهم نیفته. حمیدرضا کتابمو ازم گرفت و خیلی آروم و دقت شروع به توضیح دادن مبحث جدید درسی کرد. اولش خیلی خجالت میکشیدم، اما وقتی دیدم چقدر آروم داره توضیح میده و اصلا توجهی به فرم دستام نداره، کم کم اضطرابم از بین رفت و خیلی زود اونقدر غرق درس شدم که وقتی به خودم اومدم دیدم به راحتی کنارش نشستم و دارم ازش سوال میپرسم و اونم اشکالاتمو رفع میکنه. هادی خسته از موندن توی اتاق توپشو برداشت و رفت تو حیاط. با رفتنش حمیدرضا کتاب ریاضی رو بست و گفت بهتری فریما خانوم. زیر چشمی نگاش کردم. ممنون، خوبم. نمیخواید برگردید مدرسه؟ من کمکتون میکنم به همکلاسیاتون برسید، اما لازمه که برگردید مدرسه، بین مردم، پیش دوستا و معلماتون. با حبس کردنتون تو این اتاق و این خونه هیچی درست نمیشه. با حرفاش بغض کردم و انگار سر درد و دلم باز شد. دلم نمیخواد برگردم. از اینکه مردم منو با انگشت نشونه هم بدن بدم میاد. از اینکه کسی خیره بشه به دستام بیزارم. من خیلی خستم. از گریه‌های ننم، از اخم و نگرانی‌های آقا جونم، از زحمت کشیدن خواهرام، از عوض کردن این پانسمانا و از خونه‌ای که دیگه صدای خنده توش نیست.
از گرد مرده‌ای که پاشیدن تو این خونه. دیگه هیچی به روزای قبل بر نمیگرده. من محکومم که تا ابد تو این 4 دیواری بمونم. اگرم خواستم درس بخونم برای دلخوشیم بوده. وگرنه کجا یکی مثل منو به عنوان معلم قبول میکنن؟ حمیدرضا اخم می‌کرد و با صدای آرومی گفت: میخوای صدای خنده بپیچه تو این خونه؟ میخوای دیگه ننت گریه نکنه؟ اخمای آقا جونت باشه؟ میخوای زحمت‌های خواهرات بی نتیجه نباشه؟ منتظر نگاش کردم. لبخندی زد و با یه نگاه محبت آمیز بهم نگاه کرد. نگاهی که هیچ ترحمی توش نبود. بلند شو فریما خانم. بلند شو و زندگی کن. همون جوری که آقا جونت میخواد. بلند شو و به آرزوهات برس. همونطور که خودت قبلا میخواستی. اجازه نده همچین اتفاقی تو رو از اهداف و آرزوهات دور کنه. تو هنوز سنی نداری. خیلی سال داری پیش روت برای زندگی کردن و به آرزوهات رسیدن. آدم یه بار به دنیا میاد و یه بار فرصت زندگی داره. اجازه نده این فرصت رو ازت بگیرن. قوی شو. اونقدر قوی که اهمیتی به نگاه مردم ندی. این وسط منم هر کمکی از دستم بیاد براتون انجام میدم. تو این مسیر شما تنها نیستی. با خجالت نگاهمو ازش گرفتم. لحظه‌ای با هم صمیمی میشد و لحظه‌ای دوم شخص خطابم میکرد. اما از همه اینا گذشته حرفاش کاملا درست بود. حرفایی بود که روزا و شبای زیادی بهش فکر کرده بودم. اما قبول کردنش برام خیلی سخت بود. چطور میتونستم تو اون سن بی خیال نگاه مردم بشم و برگردم مدرسه؟ وقتی هنوز خودم نمیتونستم به دستام نگاه کنم، چطور میتونستم انتظار داشته باشم بقیه به راحتی با این زخما کنار بیان؟ واسه اینکه دل حمیدرضا رو خوش کنم به سختی لب زدم. تلاش خودمو میکنم. کار سختیه، اما مجبورم تلاش کنم تا با این نقص کنار بیام. حمیدرضا دوباره لبخنده با محبتی زد. تو این مسیر روی منم حساب کن. من تا هر جا لازم باشه کمکت میکنم. بعدم از جا بلند شد و خواستم بدرقش کنم که اجازه نداد. خواهش میکنم خودتون رو به زحمت نندازید. راهو بلدم. کمی جلو رفت، اما هنوز به آسونه‌ای در نرسیده با تردید به سمتم برگشت. میگم فریما خانم، از پسر عمتون جدا شدید؟ لب گزیدم و سمسمه کردم. نه هنوز. چشماشو ریز کرد. قصد جدایی داری دیگه، درسته؟ قاطع گفتم بله حتما. تو هم 1-2 روزه همه چیز تموم میشه. لبخندی رو لبش نقش بست. خیلی هم عالی. بهترین تصمیم ممکن رو گرفتید. اینو گفت و با سرخوشی از اتاق زد بیرون. گیج و سردرگم بودم. علت این همه توجه و محبت رو نمیدونستم. علت این که چپ و راست هر وقت منو میدید در مورد جدایی میپرسید. امکان نداشت حمیدرضا به من علاقه داشته باشه. اونم به دختری با شرایط من. اما از طرفی هم دلیل این توجهش چیزی جز علاقه نمیتونست باشه. اونقدر فکر و خیال تو سرم زیاد بود که ترجیح دادم سرم رو به مرور کتاب‌هام گرم کنم تا کمتر فکر و خیال کنم. فردای اون روز وقتی داشتم مسئله‌های کتابمو حل می‌کردم، آقا جون اومد تو اتاقم. حسابی اخماش در هم بود. منو که دید کمی اخمش باز شد. حاضر شو دخترم. فرستادم اون مردکو بیارن. شیخم میاد تا خطبه طلاق جاری بشه. هیجان زده گفتم راست میگید آقا جون؟ سری تکون داد و سمسمه کرد. بله آقا جون، حاضر شو. الانه که پیداشون بشه. چشمی گفتم و لباس مناسبی پوشیدم. چادرم رو روی سرم انداختم و سعی کردم دستم رو هم بپوشونم. قلبم تون تون میزد و هیجان عجیبی داشتم. فکر رهایی از مردی که از نامردی هیچی کم نداشت. فکر این که آزاد میشم و دیگه میتونم با خیال راحت درس بخونم. همه اینا منو سر ذوق آورده بود و اونقدر هیجان داشتم که حتی دیدن دستامم حالم رو بد نمیکرد. با خبر دادن محمد چادرمو مرتب کردم و راهی نشیمن شدم. درو که باز کردم ننه با چشمای خیس از اشک زل زد بهم. نگاهمو ازش گرفتم. کنار رعنا که مشخص بود تازه رسیده نشستم و سرمو انداختم پایین. رعنا آهسته زیر گوشم گفت نگاش کن. به سمتش برگشتم و گفتم چیو؟ رعنا با جدیت گفت نگاش کن، عمادو میگم. ببین چه بلایی سرش آوردن. سرم رو بالا گرفتم و با دیدن عماد به سختی تونستم خودمو کنترل کنم که به سمتش حمله ور نشم. جوری صورتش کبود و سیاه بود که یه چشمش باز نمیشد. دستش رو هم با پارچه دوری گردنش بسته بودن و انگار هنوز جونی برای نشستن نداشت که تکیه داده بود به دامادشون و تو حال هوای خودش بود. رعنا پوزخندی زد. حقش بود آتیشش بزنن. به سختی نگاهمو ازش گرفتم. دیدن صورتی که حتی یه جای سالم توش نبود حالمو بد میکرد. هرچند به قول رعنا بدتر از اینا حقش بود، اما من نمیتونستم تحمل کنم و بهش نگاه کنم. عاقد کنار آقا جون نشست. چند کلمه با آقا جون حرف زد و بعد با اجازه گرفتن ازش مشغول خوندن خطبه طلاق شد. خدا رو شکر عقدمون هنوز جایی ثبت نشده بود.
یعنی فرصت نکرده بودیم بریم شهر تا اون رو رسمی و ثبتی کنیم. و همون خطبه طلاق آخرین رشته اتصال بین من و اون نامرد رو از بین می‌برد. عمه با حرص و کینه داشت نگاه می‌کرد و عماد شاید بدون اینکه بفهمه اطرافش چه خبره با دست بیجونش زیر کاغذ رو امضا کرد و خیلی زود به کمک دامادشون از اونجا بیرون رفت. با رفتنش انگار راه نفسم باز شد. آقا کارش تموم شد، سری به نشونه تأسف تکون داد و رو به عمه کرد. خانم، خان داداشتون خیلی مردونگی کردن که از جون پسرتون گذشتن. با پسرتون حرف بزنی تا این کینه و دشمنی همینجا تموم بشه. عمه با صدای گرفته‌ای گفت: مردونگی کرده حاجی؟ مردونگی کرده که زده 3 تا انگشت پسر منو قطع کرده؟ اینو که گفت با وحشت نگاهی به رنا انداختم. رنا کمی خودشو به سمتم کشون و آهسته زمزمه کرد: بعدم برات میگم. آب دهنم رو به سختی خورد دادم و حواسم و جمع حرفای عمه کردم. عمه‌ای که انگار دست پیش گرفته بود تا پس نیفته. منو با اون حجم از زخم و درد نمیدید و به خاطر انگشته قطع شده پسرش داشت جنجال به پا میکرد. آقا جون پوزخندی زد: اگه میخواستم عین خودتون باشم که الان باید جنازه سوخته پسرتو چال میکردی ماهده. حالا که تا اینجا اومدی بذار تا ته حرفم رو بهت بزنم. بعد از این من خواهری به اسم ماهده ندارم. برام مردی. میفهمی؟ پسرتم یه بار دیگه بیاد و صد راهم بشه و قصد بردن آبرومو داشته باشه، چشم می‌بندم رو ته مونده ی رحمی که ته وجودم مونده و زنده زنده آتیشش میزنم. همون کاری که با دختر دست گلم کرد. میدونی که این کار ازم برمیاد. از هیچ کسی هم ترسی ندارم. تاوانشم هر چی باشه به جون میخرم. همینجا جلوی جمع بهت میگم که فکر نکنی از کسی میترسم. اگرم تحویل قانون ندادمش به خاطر این بود که خودم بهتر از قانون حسابش رو کف دستش گذاشتم. بهت گفتم قلم میکنم دستی رو که به ناحق روی بچه‌م بلند بشه. یادته؟ الانم برو و فراموش کن روزی ما خواهر و برادر بودیم. جلوی خودت میگم. حتی روز مرگم هم حق نداری بیای سر قبرم. تا ابد حق نداری بیای و ازم حلالیت بگیری. که تا دنیا دنیاست من خواهر این تو رو حلال نمیکنم. باقی مونده ی حساب ما هم بمونه برای قیامت. آقا جون از شدت خشم کبود شده بود و تمام بدنش میلرزید. اشک نشسته بود روی گونم. میترسیدم که بلایی سرش بیاد. و بابت خشمی که آقا جون داشت خودم رو مقصر میدونستم. عمه با اخمایی در هم از جا بلند شد و اشاره‌ای به دخترش کرد و با حرص از نشیمن بیرون زدن. با رفتنش آقا جون دستش رو روی قلبش گذاشت و زمزمه کرد: حلالش نمیکنم. استغفرالله، خدا هم بیاد روی زمین من مائده رو حلال نمیکنم. رنا و ننه با نگرانی دور آقا جون رو گرفتن و من سری لیوان آبی دستش دادم و با بغض نگاش کردم. قلبش تحمل این همه درد و غصه رو نداشت. جلوش زانو زدم و دستش رو گرفتم و بوسیدم و با صدای گرفته نالیدم: به خاطر منم که شده اینقدر هرس نخور آقا جون. تموم شد رفت. خواهش میکنم. هرس خوردن شما، گریه کردن من، غصه خوردن ننه و بقیه دردی از من دوا نمیکنه. من بهت قول میدم آقا جون. قول میدم اونقدر قوی بشم که هیچ کس و هیچ چیزی نتونه ذره اش به صورتم بیاره. قول میدم برگردم مدرسه. دیگه نگاه دیگران برام مهم نباشه. پشپشاشون رو نشنیده بگیرم. چون یه حامی قوی عین شما دارم که برای دیدن لبخندش حاضرم جونمم بدم. آقا جون با همون صورت کبود شده از خشمش لبخند محوی زد و پیشونیمو بوسید و زمزمه کرد: عاقبت به خیر بشی دخترم. دلم میخواد اونقدر پیشرفت کنی که بشی خار تو چشم این ایل و طایفه. دلم میخواد اونقدر قوی بشی که همه حسرت تو بخورن. قول دادم. همونجا جلوی همه با آقا جون قول دادم تا قوی بشم، بزرگ بشم و پیشرفت کنم و واسه خودم کسی بشم. از فردای اون روز جدی چسبیدم به درسم و هر بار که حمیدرضا می اومد برای درس دادن بهم شگفت زده میشد از پیشرفتی که تو این مدت زمان کم داشتم. روزها از پی هم میگذشت و من فارغ از دردی که تو قلبم بود سر خودم رو با درس گرم میکردم. امتحانات پایان سال نزدیک بود و میخواستم حتما تو امتحانات شرکت کنم. حمیدرضا تو اون مدت پیشنهاد داده بود تو تابستون 1 سال مدرسه رو جهشی بخونم و من عجیب وسوسه شده بودم. شوق این که زودتر دیپلم بگیرم و برم دانشگاه باعث میشد تلاشم رو بیشتر کنم. هرچند ننه دل خوشی از درس خوندنم نداشت و همیشه غصه‌ام رو میخورد، اما من کار خودم رو میکردم. خرداد ماه بود و امتحانات مدرسه هم شروع میشد. سعید چند باری اومده بود و ازم خواهش کرده بود برگردم مدرسه، اما انگار هنوز توانش رو نداشتم. 2 روز دیگه اولین امتحانم بود و من با وجود اینکه جلوی همه خودم رو قوی جلوه میدادم، اما از قبل عصا گرفته بودم و نمیدونستم چطور باید برم مدرسه و با بقیه روبرو بشم. اون روز تو حیاط نشسته بودم و با غصه به توپازی برادرام نگاه میکردم. فکرم اما تو گذشته ها بود، تو روزهای قبل امتحانی که با سعید کل کتابو مرور میکردیم.
تو فکر سر و کله زدنای قبل از امتحان و هیجانی که همیشه قبل از اون داشتم که با صدای یالایی که اومد سرم رو بالا گرفتم. حمیدرضا با پاکتی که توی دستش بود وارد خونه شد. سری رو سریمو جلو کشیدم و از جا بلند شدم. ننه با اخمایی در هم جواب سلام حمیدرضا رو داد و تشری به هادی زد تا دست از بازی بکشه و اشاره‌ای بهش کرد تا همراه ما به اتاق بیاد. هادی سرتق سری تکون داد. نمیرم ننه. اونا همش از درس حرف میزنن. به خدا حوصله‌ام سر میره. حمیدرضا لبخندی زد و رو به ننه کرد. حاج خانم، ما در اتاقو باز میذاریم تا خیال شما راحت باشه. خوبه؟ ننه به اجبار گفت. نه آقا معلم، این چه حرفیه؟ ما به شما اعتماد داریم. فقط این بچه از صبح داره دنبال توپ میدوه. گفتم بلکه به این بهونه یکم بشینه رو زمین. والا سردرد گرفتیم بس که این توپا زدن به در و دیوار و هوار کشیدن. شما بفرمایید. منم میرم براتون شربت میارم. حمیدرضا چشمی گفت و پشت سر من وارد اتاق شد. تا روی زمین نشستم جلو اومد و پاکتی که دستش بود و جلوم گذاشت. با تعجب نگاش کردم. دستپاچه گفت برش دارید. من که رفتم بازش کنید. فقط کسی نفهمه من اینو آوردم واسه شما. اگه مادرتون پرسید چی بود بگید جزوه درسی بود. با تعجب پاکت رو برداشتم و خواستم حرفی بزنم که صدای قدمای کسی به گوشم رسید. سری پاکت رو یه گوشه گذاشتم و بالشم جلوش گذاشتم تا مشخص نباشه که اونجاست. و دستپاچه سرمو گرم بیرون آوردن کتابام کردم. ننه با سینی شربت وارد اتاق شد. نگاهی به من انداخت و سینی رو گذاشت زمین و گوشه ایستاد. حمیدرضا معذب کتابامو برداشت و بی حواس مشغول توضیح دادن مطلبی شد که خوب میدونست من اونو بلدم. اونقدر از حضور ننه معذب شده بود که چند باری اشتباه توضیح داد، ولی من به روش نیوردم. ننه هم چند دقیقه ایستاد و وقتی دید ما حرفی جز درس نمیزنیم و خودش هم خسته شده بود با اجازه‌ای گفت و رفت بیرون. با رفتنش حمیدرضا نفس عمیقی کشید و سمسمه کرد. میگم فریما خانم، شما هم از مادرتون حساب میبرید یا فقط منم که ازش میترسم؟ ریز ریز خندیدم. مشخص بود ازش میترسید. چند بار این مطلب رو تکرار کردید، هر بارم اشتباه گفتید. خنده‌ای با نمکی کرد و دستی به سرش کشید. معذرت میخوام. اصلا حواسم جمع نبود. به خدا احساسم یه جوری بود که انگار من یه شاگرد دبستانیم و مادرتونم معلم سختگیر بالا سرمه. اینا رو گفت و بعد شروع کرد به جنبندی کتاب و در عرض 1 ساعت مطمئن شد که من کل مباحث رو بلدم. و بعدشم به بهونه اینکه کار داره از جا بلند شد و گفت 2 روز دیگه دوست دارم تو مدرسه و سر امتحان شما رو ببینم. نفس عمیقی کشیدم. چشم، حتما. لبخندی زد و زیر لب خداحافظی کرد و بیرون رفت. با رفتنش دستپاچه رفتم سراغ پاکت. درش رو باز کردم. 1 کتاب حافظ بود و 2 جفت دستکش نازک، یکی سفید و یکی مشکی. لبخند تلخی زدم و دستکش رو دستم کردم. با وجود اون دستکش دیگه زخمای دستم مشخص نبود. با شنیدن صدای دمپایی ننه آهی کشیدم و سری دستکشا رو سر جاشون گذاشتم. ننه وارد اتاق شد و سینی دست نخورده رو برداشت و با شک و تردید نگام کرد. این پسره یه پاکت آورده بود، اما وقتی داشت میرفت چیزی دستش نبود. لب گزیدم. چیزه؟ کتاب بود. کتاب درسی. یکی از کتابام گم شده بود. از یکی از شاگردای بالاییش گرفته بود و واسم آورده بود. ننه مشکوک‌تر از قبل خیره شده بود بهم. ببینم کتاب تو. سری کتاب قطور حافظ رو جلوی چشمش از پاکت بیرون آوردم و به سمتش گرفتم. ننه سواد نداشت. حتی در حد خوندن و نوشتنم چیزی بلد نبود. فقط از روی عادت گاهی آیات قرآن رو با کمک آقا جونم میخوند. ننه با شک و تردید نگاهی به کتاب انداخت و گفت چرا اینقدر بزرگه؟ کلافه از فیله کردنش گفتم نمیدونم ننه، بزرگه دیگه. ننه دیگه چیزی نگفت و از اتاق خارج شد. اما قبل از بیرون رفتنش به سمتم برگشت. حواست باشه فریما. دست با خطا نکنی که بی آبرویش میمونه واسه آقات. همین الانم کل مردم ده پشت سرت حرف میزنن. خسته از این حرفای تکراری ننه چشمی گفتم و سرمو انداختم پایین تا ننه از رنگ پریدم متوجه دروغم نشه. اون شب تا دیر وقت بیدار بودم و داشتم به حمیدرضا فکر میکردم. به مردی که انگار فکر نکردم بهش سخت‌ترین کار دنیا شده بود. مردی که مردونگی رو در حقم تموم کرده بود و حالا احساس میکردم با ذره ذره وجودم دوستش دارم. من مردی که ناجیم شده بود رو دوست داشتم و نمیتونستم منکر این حس عمیق بشم. اما اینو هم خوب میدونستم که محال حمیدرضا به من علاقه‌ای داشته باشه. حتی اگه ذره‌ای هم علاقه داشت، با اتفاقی که برام افتاده بود محال بود بخواد پا پیش بذاره. اون یه مرد تحصیل کرده و خوشتیپ و خوش چهره بود و من زنی مطلقه که خودش هم از دیدن اندام خودش حالش به هم میخورد. انصاف نبود که حتی برای لحظه‌ای توی ذهنم بگذره
که حمیدرضا منو باید دوست داشته باشه. من آدم زندگی کردن تو رویا و خیال نبودم. همیشه ترجیح میدادم واقعیت رو هرچند تلخ قبول کنم و دل نبندم به رویا و خیال. 2 روز بعد اولین امتحانم بود و اون شب تا صبح از غصه خوابم نبرد. صبحش با صدای آقا جون از خواب پریدم. با غصه بالای سرم ایستاده بود. سری رو سرم کشیدم و خودم رو جمع جور کردم. دلم نمیخواست رد سوختگیای روی سینه و گردنم رو کسی ببینه، حتی اگه اون شخص پدرم باشه. آقا جون لبخند تلخی زد. پاشو آقا جون، دوستت اومده دنبالت. منم تا مدرسه باهاتون میام که خدایی نکرده اتفاقی نیفته. چشمی گفتم و از جام بلند شدم و خیلی زود حاضر شدم. نمیخواستم حتی لحظه‌ای به کاری که میخواستم انجام بدم فکر کنم، چون شک نداشتم که پشیمون میشدم از رفتنم. دستکشامو پوشیدم و رو سرم کردم و اونقدر کشیدم پایین که مبادا کسی موهای تراشیدمو ببینه. البته تو تمام این مدت مرتب موهامو میتراشیدم، چون واسه این که بخوایم زماد بذاریم بهتر بود که موهام کوتاه باشه. وقتی همه کارامو کردم کیفمو برداشتم و از اتاق زدم بیرون. سعید تو حیاط ایستاده بود و با دیدنم لبخندی زد. سلام، بدو بریم که دیر شد. به سختی لبخندی زدم و جلو رفتم. آقا جونم حاضر و آماده بود و چند گام عقب‌تر از ما می اومد و حواسش به من بود. همین بودنش دلمو گرم می‌کرد و باعث می‌شد تردیدی تو رفتنم به مدرسه نداشته باشم. برخلاف تصورم تو مدرسه هیچ کسی برخورد عجیب و غریبی باهام نداشت. حدس می‌زدم سعید از قبل همه رو آماده کرده باشه، چون همه مثل همیشه بودن. درست این روزایی که هیچ مشکلی نداشتم. و روزای امتحان نیم ساعت قبل از شروع امتحان پشت میز معلم میشستم و اشکال بچه‌ها رو رفع می‌کردم. انگار همه چیز برام آسان‌تر از همیشه شده بود. خوشحال بودم که کسی خیره نگام نمی‌کنه و سوال جوابم نمی‌کنه. معلممون که وارد شد با دیدنم لبخند پرمهری زد. این مدت جات خیلی خالی بود فریما جان. خوش اومدی. بی اختیار خندیدم و تشکر کردم ازش. پشیمون بودم که چرا زودتر برنگشته بودم به مدرسه. بودن توی اون محیط منو از غصه هام دور می‌کرد. امتحاناتم رو خیلی بهتر از چیزی که فکر می‌کردم دادم و در چشم برهم زدنی سال تحصیلی تموم شد. تازه اون موقع بود که یادم افتاد رنا قرار بود برام توضیح بده که آقا جون چی به سر عماد آورده و من اونقدر غرق درسام و مشکلاتم بودم که پاک فراموش کرده بودم ازش بپرسم. تو یکی از روزای تابستون وقتی تازه 2 روز بود امتحانام تموم شده بود و داشتم کتابای سال قبلمو جمع می‌کردم، ضربه‌ای به در اتاقم خورد و رنا وارد اتاقم شد. هنوز بچه‌ش 1 سالش نشده بود که دوباره حامله بود و کل روز 1 کاسه ترشی دستش بود و بی توجه به تشرای ننه داشت ترشی می‌خورد. لبخندی بهش زدم. ننه ببینه ترشی می‌خوری پوست از سرت میکنه رنا. بی خیال روی زمین نشست. ننه رو ول کن. همیشه یه خدا یه بهانه‌ای داره تا به جونمون خور بزنه. خیلی منتظر بودم از عماد سوال کنی، اما انگار یادت رفت. شونه بالا انداختم و گفتم برام مهم نیست، بره به درک. رنا کمی خودش رو به سمتم کشید و آهسته گفت انگار حالش که یکم بهتر شده، پا شده رفته سر زمینای آقا جون. داد و هوا رو انداخته و برگشته گفته دخترتون با این و اون سر و سر داشته و من مچشو گرفتم و کلاتون رو بندازید بالاتر که دخترتون. به اینجای حرفش که رسید کمی مکث کرد و بعد از چند تا نفس عمیق دوباره ادامه داد از همین مزخرفاتی که عمه به خوردش زده دیگه. بعدم گفته خوب کردم فریما رو آتیش زدم. سری بعد با همین دستام خفش میکنم تا وقتی زن منه نره با این و اون. آقا جونم جوشی شده و همونجا با محمد افتادم به جون عمادی که هنوز جونی هم نداشته و توی اون درگیری آقا جون با دستی که تو دستش بوده 3 تا انگشتش رو قطع کرده. بعدم آقا جون بهش گفته حالا جرأت داری برو با دستا دخترمو خفه کن. شانس آوردن زود رسوندنش پیش طبیب، وگرنه اونقدر خون ریزی میکرد که سقط میشد. خونش هم میافتاد گردن آقا جون. با وحشت نگاش کردم. شکایت نکرده؟ رنا سری تکون داد. چرا؟ از آقا جون شکایت کرده. منتها وقتی آژان رفته سر زمین دنبال شاهد هیچ کسی راضی نشده به نفع اون عمادی که صافت شهادت بده. همه پشت آقا جون در اومدن. انگار که نه چیزی دیدن نه چیزی شنیدن. پوزخندی زدم. حقش بوده. به خدا رنا اونقدر ازش کینه دارم که جلوم جونم بده عین خیالم نیست. هر بار خودمو میبینم نفرینش میکنم، میگم ای خدا اگه عدالتی هست این آدم باید جلوی چشم من تقاص گناهشو پس بده. فکر نکن قطع شدن انگشتاش تقاص بوده. نه، عماد باید به روزی بیفته که عین من شب و روز مرگشو از خدا بخواد. جوری که روش نشه بین مردم دیده بشه. فقط اینجوریه که قلب من آروم میگیره و خیالم راحت میشه که به تقاص کارش رسیده. رنا با غصه بغلم کرد. دردت به سرم، غصه نخور. خدا خودش تقاصت رو ازش میگیره. دیر و زود داره ولی سوخت و سوز نداره.
همین الانشم هیچ کسی چشم دیدنشو نداره. باورت میشه از بین اون همه آدمی که سر زمینا بودن حتی یه نفرم پشتش در نیومده؟ همین براش بسه. آهی کشیدم. براش بس نیست رنا. خیلی بدتر از اینا حقشه. رنا بوسه‌ای به صورتم زد. بهش فکر نکن آبجی. درس بخون. اونقدر درس بخون و پیشرفت کن که یه روزی واسه خودت کسی بشی و چشم همه دشمنا در بیاد از دیدن پیشرفتت. دلم میخواست همین کارو کنم. درس بخونم و پیشرفت کنم. وسوسه ی حرفای حمیدرضا لحظه‌ای رهام نمی‌کرد. فکر این که جهشی بخونم و یه سال درسمو زودتر تموم کنم اونقدر فکرمو درگیر کرده بود که روز آخر مدرسه با معلمم صحبت کردم و ازش راهنمایی خواستم. خانم صادقی اهل روستای خودمون بود. وقتی خواستم براش مطرح کردم کمی فکر کرد و گفت تو مطمئنی فریما؟ قراره درسی که تو 1 سال میخونی رو تو 3 ماه بخونی. این کار خیلی سختیه و هر کسی از پسش بر نمیاد. بهتره قبل از انجامش خوب فکر کنی. درسته دانش آموزی زرنگ مایی، اما بالاخره باید به همه جوانب فکر کرد. با قاطعیت گفتم مطمئنم. میخوام این کارو بکنم. خلاصه بعد از کلی گفتگو خانم صادقی راضی شد که این کارو انجام بدم و قرار شد خودش با اداره صحبت کنه و بهم گفت درسای حفظ کردنی رو خودم باید بخونم، اما اگه مشکلی داشتم میتونم ازش کمک بگیرم. اما در مورد ریاضی یکم نگران بود که من اون نگرانیش رو هم برطرف کردم و گفتم نگران نباشید خانم صادقی. آقا معلم بهم گفته میتونه بهم کمک کنه. شما نگران اون نباشید. خدا رو شکر همه چیز به خوبی و خوشی پیش رفت و از اینکه تونسته بودم رضایت معلممو بگیرم خیلی خوشحال بودم. دیگه قرار نبود تابستون اون سال بشینم و زانوی غم بغل بگیرم و قصه بخورم. حمیدرضا هم قول داده بود کمکم کنه و من داشتم واسه اولین بار رویا میبافتم. از اول تیر ماه با برنامه‌ریزیایی که حمیدرضا کرده بود به صورت فشرده درس خوندن رو شروع کردم. آقا جون حسابی خوشحال بود، اما ننه حسابی شاکی بود بابت رفت و آمد هر روزه حمیدرضا. حتی بیبی هم همینطور. اما جرئت نداشتن جلوی آقا جون حرفی بزنن. یادم اوایل تیر ماه بود و من خسته از روز پرکاری که داشتم مشغول جمع کردن و مرتب کردن لباسام بودم که ضربه‌ای به در اتاقم خورد و سعید سرکی داخل کشید. تعارفش کردم تا بیاد داخل. اومد داخل و همونجور که میشست با هیجان گفت شروع کردی؟ اونم به این سودی؟ وا که من اصلا نمیتونم تابستون لای کتابم باز کنم. لبخندی زدم و گفتم آخه شهریور امتحان دارم. درسام هم سنگینه. اگه کمک آقای معلم نبود. سعید نذاش حرفم تموم شه. 4 دست و پا به سمتم اومد و با هیجان گفت 2 تا خبر دارم واسط. با تعجب نگاش کردم. از پنجره اتاق سرکی کشید و وقتی مطمئن شد کسی تو حیاط نیست آهسته گفت دارم عروس میشم فریما. اصلا از شنیدن این خبر خوشحال نشدم. عروس شدن سعیده یعنی دور شدنش از من، یعنی افتادنش توی دردسر جدید و تموم نشدنی. اخ میکردم. دیوونه شدی سعیده؟ میخوای ازدواج کنی که چی بشه؟ مگه حال روز منو نمیبینی؟ سعیده لب ورچید. این حرفا چیه فریما؟ حالا اون مردک دیوونه و روانی بوده، گناه بقیه چیه؟ بعدم تو که نمیدونی میخوام زن کی بشم. منتظر نگاش کردم. هیجان زده گفت حمیدرضا. وقتی اسم حمیدرضا رو آورد لحظه ای حس کردم قلبم از حرکت ایستاده و با بهت و ناباوری نگاش کردم و بدون اینکه اجازه بدم ادامه حرفش رو بزنه سری گفتم کدوم حمیدرضا؟ سعید بدجنس خندید. مگه چند تا حمیدرضا داری؟ به سختی آب دهنم و قورت دادم و گفتم حمیدرضا چی؟ نکنه میخوای زن اون بشی؟ سعید ریز ریز خندید و بعد از کلی مکث که حسابی منو دق داد ابروی بالا انداخت و چی گفت. با هرس کوبیدم تو بازوش. مرض داری مگه؟ خب این آدم حرفتو بزن. مردم. سعید چشماشو ریز کرد. دوستش داری؟ واسه همین رنگ و رود پرید و دست و پاتو گم کردی فریما؟ ترسیده از اینکه از تو چشمام حس و حالمو خونده باشه دست باچه خودمو جمع جور کردم. چرت نگو سعیده. حرفتو بزن. خستم. داشتم میگفتم دیگه. تو نذاشتی حرفمو ادامه بدم. با هرس نگاش کردم که باعث شد بخنده و سریع ادامه حرفشو بزنه. حمیدرضا تو اون مدتی که تو نیومدی مدرسه چند باری با یکی از معلمای ده بالا اومد تو مدرسمون. ظاهراً حمیدرضا وقتی وضعیت مدرسمون رو میبینه و میبینه چقدر اوضاعش خرابه به تکاپو میفته تا شاید بتونه کاری کنه. واسه همینم با بزرگای روستاهمون مطرح کرده بود و اونا هم چون دانش آموزای سال بالای ده بالا می اومدن تو مدرسه ما درس میخوندن از اونا هم کمک گرفته بودن و خلاصه همه دارن تلاش میکنن که مدرسه خراب بشه.
اما قبل از خراب شدنش قراره یه جای موقت واسه مدرسه در نظر بگیرن. از اون برم این آقا معلمی که بهت میگم چند باری با حمیدرضا اومد تو مدرسمون، گویا نماینده یه چند تا از خیرای ده خودشونه و میخوان کمک کنن تا یه مدرسه خوب ساخته بشه. بعد توی این رفت و آمد و انگار چند باری منو تو مدرسه دیده بودن و خلاصه قراره خواستگاری گذاشتن. همین امروز و فردا هم قراره بیان خواستگاری. وای فریما، از ذوق رو ابرام. اگه بدونی چقدر از خوبیش میگن، چقدر آقاست. میگن همه رو سرش قسم میخورن تو روستاشون. اصلا همون چند باری که اومده بود مدرسه دیدمش، دلم براش رفته بود. کی فکرشو میکرد من زن همچین آدمی بشم؟ ننم همیشه قصه میخورد، میگفت وقت تو رو بستن. هم سن و سالات، همه شوهر کردن و بچه به بغلن. ولی تو چی؟ اما الان باید بیای ببینیش فریما. تو آسموناست. بس که علی جوون خوب و محجوبیه. براش خیلی خوشحال بودم. سعید دختر پاک و مهربونی بود. تو دلش هیچی نبود و محبتش خالص بود. اما از وقت بعدش تو بچگی به اجبار پدر بزرگش نافور پسرعموش شده بود. و وقتی خانواده عموش برای زندگی رفته بودن شهر، پیغام فرستاده بودن که سعید رو نمیخوان. به همین خاطرم سعید تقریبا هیچ خواستگار خوبی نداشت. و حالا از ذوق رو پاهاش بند نبود. سعیده که منو غرق در فکر و خیال دید، چشمکی زد بهم. ولی خودمونیم فریما. وقتی گفتم حمیدرضا، همچین رنگت پرید و صدات به لرزه افتاد که مطمئن شدم دوستش داری. اخ میکردم. چی میگی واسه خودت؟ اصلا مگه همچین چیزی هم میشه؟ انگار یادت رفته من چه حال و روزی دارم. سعید شونه‌ای بالا انداخت. حالا هر حال و روزی. دل دیگه. دست خود آدم که نیست. بعدم من فکر میکنم اونم تو رو دوست داره. چشمامو ریز کردم و با تعجب پرسیدم: از کجا همچین فکری به سرت زده؟ از اونجایی که این آقا معلم کارش اینجا تموم شده. گویا سرباز معلم بوده و این 1 سال فقط باید اینجا خدمت میکرده که تموم شده و رفته. تابستونم میخواسته برگرده شهر خودشون، ولی مونده اینجا تا به تو درس بده. یعنی ببین فریما خانم چقدر خاطرت عزیزه که آقا معلم به خاطر چشم بسته رو تلتنگی خانواده‌شو اینجا موندگار شده. حالا هی بگو نه، هیچ چیزی نیست و اون علاقه‌ای به من نداره. ناخواسته لبخندی روی لبم نشست و ضربان قلبم بالا رفت. این فریما خانم گفتن سعیده منو یاد حمیدرضا مینداخت. همیشه اینجوری خطابم میکرد. سعیده که لبخندم و دید با صدای بلندی خندید و هیجان زده گفت: دیدی گفتم فریما. مچ دستشو گرفتم و هرسی کشیدم سمت خودم. چه خبرته؟ میخوای همه رو خبردار کنی؟ ابروی بالا انداخت و زمزمه کرد: فریما خانم دوستش داری مگه نه؟ لب گزیدم و با غصه گفتم: چطور دوستش داشته باشم؟ وضع منو نمیبینی؟ دستامو ببین، بدنمو ببین. دست بردار سعیده. عشق و عاشقی برا قصه هاست. سعید خواست ادامه بده که ازش خواهش کردم دیگه در مورد این موضوع حرف نزنه. اونم که دید دارم ناراحت میشم بحثو عوض کرد: قربونت برم، واسه مراسم من که میای. آره بگی نه دلخور میشم. مغموم نگاش کردم. سعیده خودت وضعیت منو میدونی. با این وضعیت اگه بیام فقط خودم عذاب میکشم. نمیخوام بیام و انگشت نمای همشم. سعیده با غصه بغلم کرد. برام عین خواهر بود. محبت و نگرانیش از جنس محبت رعنا بود. برای اینکه جو عوض کنم کمی از خودم فاصله شدم و با سرخوشی گفتم: حالا مراسم کی هست عروس خانم؟ سعیده به پهنای صورت خندید. فعلا که هنوز خواستگاری رسمی نکردن. فقط مادر و خالش اومدن و حرفای اولیه رو زدن. اما اونجوری که ننش میگفت اگه همه چیز خوب پیش بره احتمالاً اواخر شهریور باشه. ننه میگه باید یه عروسی مفصل بگیریم. هرچی نباشه دوماد از یه ده دیگه است و حتما عروسیمون شلوغ میشه. اگه خدا بخواد و همه چیز خوب پیش بره هنو بندونو اینجا میگیریم. شب عروسی رو خونه ی علی. واسه زندگیم قراره برم اونجا. علی خودش خونه داره. مادرش میگفت کلا 3 تا پسر بیشتر نداره. که علی هم پسر اولشونه. 2 تا برادرم داره که وسطی مجرده و آخری نامزد داره. با ناراحتی گفتم: یعنی ازم دور میشی؟ نگران نباش عزیزم. بهت سر میزنم. آخه از این ده تا اون ده که راهی نیست. زود میام. قول. کمی دیگه با هم حرف زدیم و بعد سعیده به بهانه کار داشتن ازم خداحافظی کرد و رفت. با رفتنش غم عالم نشست تو دلم. هرچقدر سعی می‌کردم به مشکلاتم فکر نکنم، بازم نمی‌شد. فکر این که من هیچ وقت نمیتونستم عین یه دختر عادی زندگی کنم، ازدواج کنم و صاحب بچه بشم، آزارم میداد. روزها از پی هم می‌گذشت و من تمام تلاشم رو می‌کردم تا زحمت‌های حمیدرضا تلف نشه. دلم می‌خواست بهترین نتیجه رو بگیرم تا هم آقا جون سربلند بشه، هم حمیدرضا خوشحال شه.
توی اون مدت هم از وقتی فهمیده بودم کل تابستون رو به خاطر من تو ده مونده تا من درسمو بخونم، احترام و علاقم بهش چند برابر شده بود. حس می‌کردم این مرد اومده تا منو از دنیای تاریک و سیاه هم بیرون بکشه و یادم بیاره که با وجود مشکلاتی که دارم میتونم پیشرفت کنم. تو اون مدت حمیدرضا هم حسابی با هم کار کرده بود و هیچی برام کم نذاشته بود. منم حس خیلی خوبی داشتم از اینکه تابستون رو به بتالت نگذرونده بودم. بالاخره در چشم برهم زدنی کارای وسط سعیده انجام گرفت و روز عروسیش فرا رسید. عروسی دهجوری بود که همه بدون دعوت میرفتن واسه تماشا. از طرفی مادر سعیده شخصا اومده بود و همه رو دعوت کرده بود برای نهار روز پنجشنبه. بیبی جون که تکلیفش مشخص بود و نمیرفت چون نمیتونست غذای جای دیگه جز خونه رو بخوره. میمون ننه و آقا جون و پسرا. آقا جون که میگفت دل و دماغ رفتن ندارم و نون و پنیر ساده خونه خودم رو ترجیح میدم به پلوی عروسی. اما ننه میگفت زشته وقتی مادر سعید اومده دنبالمون نریم. نرفتنمون یه جور بی احترامیه. خوب میدونستم بعد از این همه وقت درگیری ننه دلش میخواست بره عروسی و به خاطر من نمیرفت. بعد اون اتفاق تحت هیچ شرایطی منو تو خونه تنها نمیذاشتن. منم که شنبه اولین امتحانم رو داشتم بهونه خوبی برای نرفتن داشتم. هرچند رنا میگفت داری اشتباه میکنی و نباید خودتو تو خونه حبس کنی. اما من حوصله سوال و جواب کردنای دیگران و نگاه خیرشون رو نداشتم. بالاخره قرار شد واسه نهار ننه و پسرا برن. اما آقا جون و بیبی جون بمونن خونه، منم پیش اونا. ننه از صبح زود بلند شده بود و نهار مختصری برای ما درست کرده بود. و وقتی رنا و ترنج اومدن دنبالش، با ذوق ازمون خداحافظی کرد و از خونه رفت بیرون. نهاری که ننه درست کرده بود رو با آقا جون خوردیم. بیبی جونم تو اتاق خودش غذاشو خورد. بعد از نهار ظرفا رو شستم و رفتم نشستم تو حیاط. با غصه خیره شده بودم به گلای توی حیاط. داشتم به روز عروسی خودم فکر می‌کردم. چی فکر می‌کردم و چی شد؟ تو کمتر از 1 سال بلاهای سرم اومده بود که اگه 1 سال قبل بهم میگفتن این مشکلات برات پیش میاد، هرگز باور نمی‌کردم. اما حالا وضعیتم غیر قابل باور بود و آینده برام تو حالی از ابهام. نشستن و فکر کردم به گذشته دردی ازم دوا نمی‌کرد. پا شدم برم تو اتاق که در خونه زده شد. آقا جون که به عادت همیشگیش بعد از خوردن نهار رفته بود چرت بزنه. با خودم گفتم حتما پسرا بعد از خوردن نهار برگشتن خونه و با قدمای آهسته به سمت در خونه رفتم و در رو باز کردم. اما از چیزی که می‌دیدم وحشت برم داشت. عماد پشت در بود. با دیدنش جیغ خفه‌ای کشیدم و خواستم در رو ببندم که با التماس پاشو گذاشت جلوی در و گفت فریما تو رو خدا بذار بیام تو. به مرگ خودم میخوام باهات حرف بزنم. عقب رفتم و با ترس به سمت نشیمن دویدم. وحشت روبرو شدن با عماد ضربان قلبم رو بالا برده بود. اونقدر وحشت زده در رو باز کردم و پریدم داخل که آقا جون با دیدنم از جاش پرید و دست پاچه گفت فریما چی شده آقا؟ چرا رنگت پریده؟ بریده گفتم عماد اومده اینجا. آقا جون سریع از جا بلند شد و با اخمای در هم به سمت حیاط رفت. ترسیده پشت سرش راه افتادم و گوشه ایوون وایسادم. عماد وسط حیاط ایستاده بود و سرش رو انداخته بود پایین. آقا جونو که دید زیر لب سلام میکرد. سلام دایی و مرگ اومدی اینجا چیکار؟ چیه؟ هوس کتک کردی؟ عماد برای لحظه‌ای با کینه نگاهی با آقا جون انداخت. با ترس بازوی آقا جونو گرفتم و نالیدم تو رو خدا بیرونش کنید. عماد خودش رو جمع جور کرد. میخوام باهاتون حرف بزنم. برای دعوا و جنجال نیومدم. آقا جون نگاهی به من انداخت. تو برو تو اتاق دخترم. ترسیده نگاهی به عماد انداختم و آهسته به سمت اتاقم رفتم و از پنجره کوچیک اتاقم به بیرون خیره شدم. طولی نکشید که آقا جون و عماد وارد نشیمن شدن. چند لحظه صبر کردم اما از شدت کنجکاوی داشتم دیوونه میشدم. دیگه دلم طاقت نیاورد. از اتاق بیرون زدم و به سمت نشیمن رفتم. نزدیک نشیمن که شدم با شنیدن صدای وحشت زده آقا جون پا تند کردم. چی کار میکنی عماد؟ دیوونه شدی؟ با ترس گوشه دیوار ایستادم و سرکی به داخل کشیدم. عماد پشتش به من بود و آقا جون رو چسبونده بود به دیوار و چاقوی زیر گلوش گذاشته بود. عماد که صداش از شدت خشم میلرزید رو با آقا جونم میگفت شماها دیوونم کردید. تو و اون خواهرت چیه؟ فکر کردی همیشه دورت شلوغه و هر غلطی میخوای بکنی میتونی؟ فکر نمی‌کردی یه روز تنها گیرت بیارم و تقاص بلایی که سرم آوردی رو ازت بگیرم. به سختی جلوی جیغ کشیدنم رو گرفتم. با ترس نگاهی به اطراف انداختم. باید فکری می‌کردم. چشمم به سنگ نسبتاً بزرگی افتاد که ننه برای شکوندن بادوم ازش استفاده می‌کرد. خم شدم و از گوشه ایوون سنگو برداشتم. و درست زمانی که عماد داشت با آقا جون حرف می‌زد، به آرومی وارد اتاق شدم.
الان اگه اینجا بکشم تو، خودم گم و گور بشم، چه غلطی میتونی بکنی دایی؟ هان؟ بعدش هم میام و اون دختر هرزتو یه بار دیگه زنده آتیش میزنم. اون وقت تو توی اون دنیا هم لحظه آرامش نداری. آقا جون با چشمای از حدقه در اومده خیره شده بود به منی که از پشت داشتم به عماد نزدیک میشدم. تمام بدنم میلرزید. دستام توان تحمل اون سنگو نداشت و حس میکردم هر لحظه ممکنه سنگ از دستم رها شه. عماد فشاری به چاقو آورد و رد خونی روی گردن آقا جونم نشست. آقا جون با صدای آرومی گفت: نکن عماد، بشین حرف بزنیم. همه چیزو خرابتر از اینی که هست نکن. عماد پوزخندی زد. من پیه همه چیزو به تنم مالیدم دایی. واسه همینم اومدم اینجا. اومدم اول تو رو خلاص کنم، بعدم دخترتو زنده. دیگه تحمل نکردم. وقتی حرف از خلاص کردن آقا جونم و آتیش زدن من میزد، دلم میخواست با دستای خودم جونشو بگیرم. با تمام قدرت سنگو کوبیدم پشت سرش. یک بار نه بلکه 2 بار کوبیدم و از ترس و وحشت عقب رفتم و چسبیدم به دیوار. عماد آخی گفت. چاقو از دستش رها شد و دستشو پشت گردنش گذاشت و گیج و منگ به سمت منی برگشت که با وحشت چسبیده بودم به دیوار کنار در و صورتم غرق از اشک بود. خواست به سمتم بیاد که نتونست. با زانو زمین خورد و جلوی چشماش بسته شد و از حال رفت. نمیدونم، شایدم مرد و شهرشو از سرم کم کرد. آقا جون وحشت زده 4 دست و پا به سمتم اومد. تن لرزونم و بغل گرفت. خودمو بهش چسبوندم و زمزمه کردم: مرد آقا جون، مگه نه؟ من کشتمش با دستای خودم. بین گریه خندیدم و گفتم: من کشتمش. این تقاصه درد و رنجیه که نصیبم کرده بود. اما یه دفعه به خودم اومدم. من آدم کشته بودم. مهم نبود که اون آدم کی بود. مهم این بود که دست من به خون آلوده شده بود. وحشت زده سر زدم به عماد. کف نشیمن افتاده بود و خون اطراف سرش رو گرفته بود. آقا جون سرمو گرفت و بغلش رو زیر گوشم گفت: نترس آقا جون، نترس. من مراقبتم. حواسم بهت هست. بدن لرزونم رو بلند کرد تا از اونجا ببرتم بیرون. اما من تا لحظه آخر سر زده بودم به عماد، به مردی که امید و آرزوهامو کشته بود و من در مقابلش اونو کشته بودم. دوباره زمزمه کردم: آقا جون، اگه بفهمن کار منه. آقا جون که معلوم بود خودش هم حال روز خوبی نداره، به سختی منو از نشیمن بیرون کشید و به سمت اتاق بیبی برد. تصویر صورت رنگ پریده عماد و خونی که اطراف سرش جمع شده بود انگار تو ذهنم حک شده بود. آقا جون کشون منی که از وحشت داشتم پس میافتادم و برد و رسوند به اتاق بیبی جون. بیبی با شنیدن صدای در از خواب بیدار شد. دستی به صورتش کشید و گفت: چی شده؟ فریما، خدا مرگم بده. آقا جعفر، این دختر چه شده؟ آقا جون منو نشوند روی زمین و رو کرد به بیبی. بیبی، تو رو ارواح خاک آقا حبیب مراقب فریما باش. از اتاق بیرون نیای تا خودم بیام. اینو گفت و سریع از اتاق زد بیرون. عین بید میلرزیدم و گریه میکردم. هرچی زمان بیشتر میگذشت بیشتر به عمق کاری کرده بودم پی میبردم. من آدم کشته بودم. بیبی جون با دلهره کنارم نشست و گفت: فریما بیبی، حرف بزن. بگو چی شده؟ ده منو دق دادی که. نگاش کردم. بیبی چی گفته بود به من؟ گفته بود به شکم و زیر شکم مردا برسی همه چی حل میشه. پس چرا نشد؟ چرا هر کاری کردم همه چیز خرابتر شد؟ بیبی محکم تکونم داد. ده حرف بزن دختر. بگو تا سکته نکردم. چی شده؟ زمزمه کردم: کشتمش بیبی جون. بیبی جیغ خفه‌ای کشید. یا حسین، چی میگی دختر؟ کیو کشتی؟ ای خدا منو مرگ بده. درست حرف بزن دیگه. سرمو به دیوار پشت سرم تکیه دادم. حقش بود بیبی جون. مگه ندیدی چه بلاهایی سرم آورد؟ بیبی کلافه خواست از اتاق بیرون بره که زمزمه کردم: بیا بیبی جون. با دلهره نشست رو برون. دستشو گرفتم و با وحشتی عمیق که کل وجودمو در بر گرفته بود گفتم: بیبی، تو که گفتی به شکم و زیر شکم مردا برسیم همه چی درست میشه. پس چرا نشد؟ دستامو نشونش دادم و ادامه دادم: ببین چی کار کردم. اون منو زنده آتیش زد. منم کشتمش. دیگه با هم حسابی نداریم. منم با خیال راحت میتونم از خونه بیرون برم. کسی نیست بخواد اذیتم کنه. بیبی جون که دیگه علنی داشت گریه میکرد و صدای ضعیفی گفت: فریما، داری سکتم میدی. تو رو جون هر کی دوست داری درست حرف بزن. یعنی چی کشتیش؟ ای خدا. چشم بستم و سعی کردم تصویر عمادو به خاطر بیارم. اما همش صورت رنگ پریده و خونی که دور سرش بود میومد جلوی چشمم. فقط چند لحظه توی اون حالت دیده بودمش. اما از جلوی چشمم کنار نمیرفت.
اگه عمه میفهمید شک نداشتم که زندم نمیذاشت. ضربه ضعیفی به در اتاق خورد که باعث شد از جا بپرم. وحشت زده چسبیدم به بیبی جون و گفتم اومدن منو ببرن. مگه نه بیبی؟ دارن در میزنن. بیبی جون با صدای لرزون بفرماییدی گفت. در باز شد و قامت مردی تو آسونه‌ای در ظاهر شد که یه حسی به هم میگفت اومده تا نجاتم بده. حمیدرضا بود، با اخمایی در هم و رنگ و رویی پریده. منو که دید سری تکون داد و کلافه گفت سلام فریما خانم، خوبی؟ بیبی جون سراسیمه رفت سمتش و گفت آقا شما به من بگو چی به سرمون اومده؟ این دختر انگاری دیوونه شده، حرفای الکی میزنه. حمیدرضا با غصه نگام کرد و رو کرد به بیبی. طوری نیست حاج خانم، شما هول نکنید. آقا جعفر گفتم من بیام فریما خانومو ببرم خونم. اینجا جاش امن نیست. خود آقا جعفرم عمادو با کمک آقا مهدی برداشتن بردن ببرن مریض خونه. بهتره فریما خانوم هر چه زودتر از اینجا بره. بیبی جون با گریه گفت خدا مرگم بده. عماد مرده بود. فریما چی کار کردی بیبی؟ ای خدا ببین چی به سرمون اومده. حمیدرضا بی حرف وارد اتاق شد و دست انداخت دور بازوی منی که از ترس داشتم پس می افتادم و آروم سمسمه کرد زنده است حاج خانم، اما فعلا زنده است. تا خبر پخش نشده باید فریما خانومو ببرم خونم. کسی به من شک نمیکنه. اگرم کسی سوال پرسید بگید فریما فرار کرده. خواهش میکنم حرفی جز این نزنید. بفهمن فریما خانوم پیش منه براش دردسر درست میشه. جز آقا جعفر هیچ کس چیزی نفهمه. اینو گفت و جسم بیجون منو به دنبال خودش کشون. صدای گریه بیبی جون می اومد و مدام تصویر بیجون عماد جلوی چشمم رژه میرفت. حمیدرضا بی توجه به حال خرابم دوباره برگشت سمت اتاق بیبی و ازش یه چادر گرفت و بدو اومد سمتم و اونو انداخت رو سرم جوری که صورتم پیدا نباشه و منو از خونه بیرون کشون. تو کوچه نگاهی به اطراف انداخت و وقتی دید کسی تو کوچه نیست گفت زود باشید تا کسی ما رو ندیده باید از اینجا بریم. نمیفهمیدم اطرافم چه خبره. با قدمای لرزون و سست به دنبالش رفتم. جلوی در سبز رنگ کوچیکی ایستادیم. حمیدرضا سری در رو باز کرد و منو فرستاد داخل و خودشم وارد شد و در رو بست. یه حیاط کوچیک بود که دور تا دورش پر از بوته‌های گل شبو بود. نفس عمیقی کشیدم. زانوم سست شد و روی زمین نشستم و زدم زیر گریه. حمیدرضا کلافه بهم نزدیک شد و بدون حرف زیر بغلمو گرفت و بلندم کرد. با کمکش وارد اتاق کوچیکی شدم. دلم داشت از غصه میترکید. اگر بلایی سر عماد میومد زندگی و آینده‌ام تباه‌تر از اینی میشد که بود. حمیدرضا منو نشوند و خودش با عجله رفت بیرون و خیلی زود با یه لیوان آبقند برگشت. لیوان رو جلوی دهنم گرفت و مجبورم کرد همه رو بخورم. بعد از تموم شدنش لیوان رو زمین گذاشت. اما کماکان رو بروم نشسته بود. بعد از سکوتی کوتاه با صدای ضعیفی گفتم چی کارش کردن؟ همونطور که نگام میکرد گفت شما خوبید؟ هنوز رنگ به صورت ندارید. چی کار باید کنم براتون؟ ترسیده و بیرم مخلب زدم. بهم بگید چی شد؟ آقا جونم کجاست؟ والا من داشتم از نهار مجلس مردونه دامادی علی برمیگشتم که آقا جون شما رو دیدم. سراسیمه بود. ناخواسته چند قدمی که رفتم دوباره برگشتم سمتش. منو که دید هر زده گفت دادم برس که بیچاره شدیم. ماجرا رو برام تعریف کرد و سری رفت سراغ آقا مهدی شوهر خواهرتون. بعدم هر 3 نفر برگشتیم خونه شما. عماد خونه زیادی ازش رفته بود. اما آقا مهدی میگفت زنده است. با آقا جون سوار ماشینش کردن که ببرنش سمت شهر. تا اونجا برسوننش به یه مریض خونه. منم میخواستم برم. ولی آقا جعفر اجازه نداد. گفت بمون و برو سراغ فریما و جایی مخفیش کن. نگران شما بود. حقم داره. اگه بلایی سر عماد بیاد. به اینجای حرفش که رسید سرشو زیر انداخت و ادامه نداد. با صدای لرزونی پرسیدم خب من اگه نباشم آقا جونم مجبور میشه خودش همه چیزو گردن بگیره. مگه نه؟ حتما همین کارو میکنه. من میشناسمش. پس من باید برم بگم من مقصر بودم. من زدمش. با سنگ زدمش. اونم 2 بار نه 1 بار. زدم پشت سرش تا شرش از سرم کم شه. حقش بود. اون منو کتک میزد. موهامو با چاقو برید. بعدم که شما دیدید چی کارم کرد. مگه نه؟ شما شاهد بودید که منو آتیش زد دیگه. اصلاً واسه چی از اول ازش شکایت نکردن؟ اگر میرفت زندان اینطوری نمیشد. تازه اومده بود چاقو گذاشته بود زیر گلوی آقا جونم. من نرسیده بودم آقا جونمو میکشت. اینا رو با آشان میگم. باورش میشه. مگه نه؟ حمیدرضا کلافه نزدیکتر شد بهم و گفت آروم باشید فریما خانم. ازتون خواهش میکنم.
ببینید چطور دارید میلرزید. هنوز که چیزی نشده. فقط کافیه مدت اینجا بمونید تا ببینیم چی پیش میاد. اگه خدایی نکرده اتفاق بدی افتاد، بعد بهش فکر میکنیم. باشه؟ فعلا هم قرار شد آقا جونتون بگن خودش زمین خورده و افتاده و سرش خورده به اون سنگ. بعدم تا بخوان متخصصا معاینش کنن و بفهمن چی شده، حتما فکرامون رو جمع میکنیم و فکری به حالش میکنیم. با غصه دستم و دور زانوم حلقه کردم و خیره شدم به یه نقطه. حمیدرضا چند دقیقه پیشم نشست و وقتی دید حرفی نمیزنم از اتاق زد بیرون. با رفتنش بغضم شکست و زدم زیر گریه. زهره جون عماد واسم مهم نبود. دروغ چرا؟ مرگ براش کم بود از نظرم. اونم مرگی به این آسونی. عماد باید زهش میکشید. باید عین من که این آتیشو به جونم انداخته بود زنده میموند و زهش کش میشد. حقش نبود مرگی به این راحتی. نمیدونم چقدر زمان گذشت. هرچی که بود اونقدر از فکر و خیال خسته شده بودم که به حالت نشسته خوابم برد. که با شنیدن صدای مردونه‌ای که داشت اسمم را صدا میزد چشم باز کردم. اتاق تاریک بود و نور ضعیف چراغ نفتی کمی اتاق رو روشن کرده بود. چشم چرخوندم و حمیدرضا رو جلوم دیدم. یه سینی دستش بود. سینی رو جلوم گذاشت و چراغ آورد نزدیک. با غصه گفتم ببخشید، چقدر خوابیدم. خبری نشد و نگاهم رو به سینی غذایی که برام آورده بود دوختم. یه بشقاب غذا بود که حدس می‌زدم برای عروسی سعیده باشه، با یه لیوان آب. حمیدرضا با فاصله از هم نشست و گفت رفتم یه سر و گوشی آب دادم. میدونی که باید محتاط باشم تا کسی نفهمه تو اینجایی. تو مریض خونه شهر بستریش کردن. عمتونم ده و ریخته به هم. اونقدر جلوی در خونه آقا تینا داد و هوا رو انداخته که از حال رفته. هول نکنید. اینا رو بهتون میگم که بدونید تحت هر شرایطی من حقیقت رو واسهتون میگم. و نیازی نیست شما از اینجا برید بیرون. بعدش هم عمتون از آقا جونتون شکایت کردن. آقا جونتم بردن. با وحشت از جام بلند شدم. آقا جونم بردنش. نمیشه. من مقصر بودم. میرم به همه میگم من مقصر بودم. اون گناهی نداشته. سراسیمه از سر جام بلند شدم و خواستم از اتاق بیرون برم که حمیدرضا قدم کرد جلوم و با محبت گفت فریما خانم برید بشینید. ازتون خواهش میکنم. من با مهدی صحبت کردم. خیلی واضح گفت که آقا جعفر تاکید کرده تحت هیچ شرایطی تا معلوم شدن وضعیت از این خونه بیرون نرید. عمتون حد زده کار شما بوده. اما به این فکر کنید که اگه گیر بیافتید چی میشه؟ آژان اگه بیاد و صحنه رو بررسی کنه متوجه میشه آقا جون شما گناهی نداره و بعد از مدتی آزادش میکنه. اما شما چی؟ اگه گیر بیافتید چی به سرتون میاد؟ با گریه پا به زمین کوبیدم. آقا جونم گناهی نداشت. تقصیر من بود. اون دووم نمیاره اون تو. خواهش میکنم بذارید برم. برای لحظه خیره شد تو چشمامو با محبت عمیقی نگام کرد. بعد چیزی زیر لب گفت و نگاهشو ازم دزدید و سمسمه کرد. شما هنوز حالتون خوب نیست. نگاه کنید دستاتون یخ کرده. یکم غذا بخورید. امشب و اینجا بمونید. تا مشخص شدن شرایط عماد نمیتونم اجازه بدم از اینجا برید. خواهش میکنم به حرفم گوش بدید. خواهش میکنم. بغض کرده برگشتم و سر جام نشستم. قلبم داشت آتیش میگرفت. یعنی آقا جونم الان کجا بود؟ حتما بازداشتش کرده بودن. اون وقت اگه عماد میمرد آقا جونم توی دردسر بدی میافتاد. اون شب تا صبح خواب به چشمم نیومد. نیمه های شب از جا بلند شدم تا از اتاق بیرون برم. اونقدر نگران آقا جونم بودم که میخواستم دور از چشم حمیدرضا برم خودم رو معرفی کنم. آقا جونم تو زندان و بازداشت دووم نمی آورد. من اینو میتونستم. در اتاقو باز کردم و خواستم بیرون برم که پا محکم به جسمی برخورد کرد. با تعجب نگاهی به زیر پام انداختم. تو تاریک و روشنی مهتاب چشمم به حمیدرضا افتاد که گیج و منگ از جاش بلند شد. دستی به موهای به هم ریختش کشید و گفت کجا این موقع شب؟ به سختی لب باز کردم. شما چرا اینجا دم در خوابیدی؟ لبخندی زد. میخواستم حواسم به شما باشه. یهو بی خبر از من از خونه بیرون نرید. که اتفاقا درستم حد زده بودم و خوب شد که اینجا خوابیدم. اخ میکردم. مگه زندانیم؟ ابروی بالا انداخت. این چه حرفیه؟ شما صاحب خونه ای. اما مسئولیت شما رو به من دادن. من باید مطمئن بشم که حالتون خوبه و جاتون امنه. لب گزیدم و تمام جسارتم رو جمع کردم. چرا؟ با تعجب گفت چی چرا؟ چرا در برابر من احساس مسئولیت میکنید؟ چرا از روز اول مدام جلوی راهم سد میشدید؟ بعدم چرا تابستون موندید تا به من درس بدید؟ چرا الان خودتون رو به درد سر انداختید و منو تو خونتون مخفی کردید؟ میدونید اگه منو اینجا پیدا کنن خودتونم گیر میافتید.
نمیدونید؟ نفس عمیقی کشید و سرشو پایین انداخت که با سماجت ادامه دادم. چرا جواب منو نمیدید؟ بهم بگید دلیل این همه لطف شما چیه؟ واسه همه دخترای ده خودتونو به درد سر میندازید؟ یا فقط من؟ بدون اینکه سرشو بالا بگیره سمسمه کرد. نه، واسه همه این کارو نمیکنم. فقط برای شما. این حرفو که زد قلبم لرزید. احساس کردم زمان برای لحظاتی از حرکت ایستاد. انگار چیزی تو وجودم شکفته شد. غم و غصه ها برای لحظه‌ای دود شد و به هوا رفت. زیر نور مهتاب توی تاریکی و خلوت اون شب آهسته گفتم: چرا فقط من؟ دلتون به حالم سوخته، مگه نه؟ دلتون به حال دختری سوخته که تمام زیباییاشو از دست داده، توی آتیش کینه و انتقام سوخته، دختری که حتی خودشم از دیدن تن و بدنش بیزاره. دارید به هم ترحم میکنید، درسته؟ سرشو به طرف این تکون داد. نه اصلا ترحم نیست. با حالت زاری نشستم روی زمین و گفتم: پس چیه؟ علت این حس چیه؟ چرا به خاطر من خودتون رو تو درد سر میندازید؟ کلافه نفس عمیقی کشید و نگاهش رو ازم دزدید و بعد از سکوتی کوتاه لب باز کرد. نمیدونم، خودمم نمیدونم علتش چیه. اینو گفت و عقب رفت و خیلی زود ازم فاصله گرفت و به آرومی از خونه بیرون زد. درو که بست دیگه نتونستم جلوی خودمو بگیرم و بی صدا زدم زیر گریه. برای لحظه‌ای فکر کردم الانه که بهم ابراز علاقه کنه. گفتم الانه که بهم بگه چون تو رو دوست دارم. برای همین نسبت به احساس مسئولیت میکنم. نمیدونم چرا توی اون شرایط بحرانی من به فکر این جور چیزا بودم. اما به قول سعیده دل دیگه نمیشه جلوشو گرفت. ساعت و وقت و زمان براش اصلا مهم نیست. اما بعد که با خودم فکر کردم گفتم چقدر پررویی فریما. چه انتظاری داری از مردی که هر دختری آرزوش زنش بشه؟ چطور میتونی با این همه سخت روی بدنت انتظار داشته باشی همچین مردی بهت ابراز علاقه کنه؟ مگه اینکه عقلشو از دست داده باشه که بخواد به همچین دختری علاقه من بشه. اونم دختری که احتمال داشت دستش به خونه یه آدم آلوده شده باشه. بعد از کلی گریه کردم برگشتم تو اتاق و سعی کردم بخوابم. اما تا لحظه‌ای که صدای باز و بسته شدن در ورودی به گوشم نرسید خواب به چشمم نیومد. اون شب واسه اولین بار حس کردم واقعا دل و دینمو از دست دادم. صبح با صدای خروس همسایه چشم باز کردم که شوقی به بدنم دادم. برای لحظه‌ای فراموش کرده بودم چی به سرم اومده و الان کجا. اما با یادآوری اتفاقات روز گذشته سریع از جا پریدم و به سمت حیاط دویدم. حمیدرضا لبه باغچه باریک کنار حیاط نشسته بود و غرق در فکر بود و داشت با تکه چوبی روی زمین خاکی خط می‌کشید. نفس عمیقی کشیدم و کمی رو سریمو جلو کشیدم. گلویی صاف کردم تا متوجهم بشه، اما انگار اونقدر غرق در افکارش بود که حتی صدام رو هم نشنیده بود. کمی جلو رفتم و به سختی دوباره لب زدم و صداش کردم: آقا. سرشو بالا گرفت. با دیدنم شوکه بلند شد. سری سلامی کرد و دستشو با لباسش پاک کرد. صبح بخیر فریما خانم. ببخشید متوجه نشدم. دیشب تونستید بخوابید؟ الان براتون صبحونه میارم. پنیر میخوری دیگه. ببخشید دیگه. من وسیله زیادی برای پذیرایی ندارم. آهی کشیدم. صبحونه نمیخوام. آقا جونم چی شد؟ حمیدرضا نگاهی به اطراف انداخت و دستپاچه گفت: میشه بری تو اتاق؟ ممکنه یکی از همسایه‌ها از رو پشت بوم شما رو اینجا ببینه. لطفاً تا جایی که میشه توی روشنایی روز بیرون نیایید. چشمی گفتم و برگشتم سمت اتاق. حمیدرضا هم پشت سرم اومد و درو بست. ببخشید ولی بهتره محتاط باشیم. من صبح زود رفتم خونه خواهرتون، خونه آقا مهدی. اونجا با آقا مهدی صحبت کردم. میگفت ظاهراً زنده مونده ولی بیهوشه. یعنی ضربه شدید بوده و فعلا به هوش نیومده. آژانم رفته خونتون. اونقدر عمتون اسم شما رو برده که سراغ شما رو گرفتن. متاسفانه فهمیدن شما سنگو به سر عماد زدید. اما فعلا همه فکر میکنن شما فرار کردید. خونه خواهراتون رو گشتن، خونه دوستاتون، هر قوم و خویشی که داشتید. اما خدا رو شکر کسی به ذهنش نمیرسه که ممکنه اینجا پیش من باشید. آقا جونتونم احتمالاً امروز فردا آزاد بشه. مجبور شده حقیقتو بگه. گفته که عماد به قصد جونش اومده بوده و شما برای نجات اون این کارو کردید. جز آقا جونتون و آقا مهدی و بیبی جون کسی نمیدونه شما اینجایید. حتی ننتون. آقا مهدی میگه اینجا جای شما امنه و تا زمانی که عماد به هوش میاد باید همینجا بمونید. ولی من نگرانم. سعی کردم بغضی که تا اون لحظه گلومو چنگ انداخته بود پس بزنم و گفتم: نگران چرا؟ مکسی کرد. نگران این که پیداتون کنن.
عمتون قبلا چند باری به ما تهمت زده بود. شما باید بهتر یادتون باشه. اگه یه وقت به ذهنش برسه و باهاشم بیاد اینجا رو بگرده. لب گزیدم. مگه با عماد نرفته شهر؟ چرا رفته؟ با همسر و دامادش رفته. ولی خب بالاخره که برمیگرده. باید تا برنگشته از اینجا بریم. با نگرانی گفتم خب اینجوری که میگید درسته. اگه بیاد حتما سر وقت شما هم میاد. الان باید چیکار کنی؟ بهتر نیست من برم خودم رو معرفی کنم؟ الان که عماد زنده است دیگه کاری به من ندارن. حمیدرضا کلافه دستی تو موهاش برد. نمیشه فریما خانم. عماد هنوز به هوش نیومده. اگه به هوش نیاد و بلایی سرش بیاد رهایی شما غیر ممکن میشه. زبونم لال قتل عام حساب میشه. با نگرانی گوشه اتاق نشستم و زانوهامو بغل کردم. داشتم برای همه دردسر درست میکردم. بعد از مکسی طولانی گفتم هرچی میخواد بشه بشه. من مسئولیت کاری که کردم رو به عهده میگیرم. نمیخوام شما رو همین وسط به دردسر بندازم. و با جدیت از جا بلند شدم و گفتم میرم همه چیزو میگم. بعدم نهایت تا وقتی عماد به هوش بیاد نگه هم میدارن. بعدم آزاد میکنن دیگه. مگه نه؟ اگه شکایت کرد منم ازش شکایت میکنم. میگم منو سوزونده. میگم میخواسته آقا جونمو بکشه. حق رو به من میدن دیگه. مگه نه؟ حمیدرضا سری تکون داد. ماجرا پیچیده تر از این حرفاست. به نظرم امروز اینجا بمونید. من برم یه بار دیگه با آقا مهدی حرف بزنم. ببینم چی میگه. آخه الان بیرون رفتن از اصلا عاقلانه نیست. اگه بریم بهم شک میکنن. نمیدونم. عقلم کار نمیکنه. باید با یکی مشورت کنم. اصرارم برای رفتن فایده‌ای نداشت. حمیدرضا مصر بود منو تو خونه نگه داره و وقتی ازم قول گرفت که از خونه بیرون نرم صبحونه رو برام آورد و خودش از خونه بیرون زد. تا بره و برگرده دلم هزار راه رفت. وقتی برگشت چهرش حسابی تو هم بود. جلوی در اتاق ایستاده بودم و نگاش می‌کردم. جرئت نداشتم برم بیرون. حتی از صبح برای مستر رفتنم بیرون نرفته بودم. حمیدرضا وارد اتاق شد و پاکتی به دستم داد. خواهرتون فرستاده. رنا خانم. پاکت رو ازش گرفتم و نگاهی توش انداختم. چند دست لباس و پمادی که برای سوختگی می‌زدم. آهی کشیدم و گفتم مگه رنا میدونست؟ سری تکون داد. آقا مهدی مجبور شده بهشون بگه. خیلی بیقراری می‌کردن و نگران شما بودن. پاکت رو گوشه‌ای گذاشتم و با نگرانی گفتم خب چی شد؟ با مهدی صحبت کردید؟ چی گفت؟ بله صحبت کردم. گفتن یکی دو روز اینجا بمونید. آقا جونتون آزاد بشه یه فکری براتون میکنن. احساس کردم از موندن من تو خونش معذبه. واسه همینم گفتم اگه موندن من اینجا باعث درد سر شما میشه من میتونم. حرفمو قطع کرد و با دلخوری نگام کرد. این چه حرفیه میزنید آخه؟ به خدا من فقط نگرانم. بعدم شما باید خیلی مراقب باشید. تحت هیچ شرایطی تو روشنایی روز از اتاق بیرون نیایید. اگرم کار واجبی داشتید بگید من اون اطراف رو نگاه کنم. اگه کسی حواسش نبود و کسی رو پشت پنجره یا روی پشت بوم ندیدم اون وقت میگم بیایی بیرون. چند روزی باید سخت بگذرونید تا ببینیم چی میشه. اگه به من باشه ترجیح میدم از ده برید. ولی اجازه ندارم شما رو ببرم و از طرفیم اگه تو این شرایط من بیخبر از ده برم همه به من شک میکنن. و خب پیدا کردن منی که تازه سربازیم تموم شده کار خیلی سختی نیست. حمیدرضا ازم خواست چند روزی خونش بمونم و منم چاره‌ای جز قبول کردن نداشتم. بعد از حرفای حمیدرضا که گفته بود اگه عماد به هوش نیاد و اتفاقی براش بیفته قتل عمد حساب میشه از گیر افتادن به شدت میترسیدم. طوری که حتی تو روز مستراح هم نمیرفتم. نهار و شام رو هم حمیدرضا برام می آورد. گاهی خودش درست میکرد. گاهی هم همسایه ها طبق روال این 1 سال براش غذا می آوردن دم در و اونم از سهم خودش به منم میداد و شرمندم میکرد. شبا هم من تو اتاق میخوابیدم و حمیدرضا تو حیاط جلوی در. علنا خونه زندگیشو ازش گرفته بودم و بابت این موضوع به شدت شرمندش بودم. خونش همون خونه‌ای بود که روز اول دم خونه هاش صادق دیدمش که میگفت ممکنه هر آن سقفش روش خراب بشه و نمیتونه توش زندگی کنه. اما انگار توی این 1 سال و اندی حسابی به این خونه رسیده بود و رنگ زندگی بهش بخشیده بود. چون اصلا با اون چیزی که میگفت زمین تا آسمون فرق داشت. خیلی تر و تمیز و مرتب بود. و با اینکه من تو شرایط بدی بودم ولی حس خوبی توی اون خونه داشتم. حمیدرضا روزا بیشتر وقتشو بیرون از خونه می‌گذروند و سرشو گرم امتحان تجدیدیا میکرد و من احساس میکردم اینطور میخواد من توی خونه راحت‌تر باشم و معصب نباشم. اما یادمه روزها به حدی برام طولانی میگذشت که وقتی حمیدرضا گفت فقط 3 روز از اون اتفاق شوم گذشته
اصلا باورم نشد. امتحان ریاضی و ادبیات رو از دست داده بودم و بعد از اون همه تلاش باید قید جهشی خوندن رو میزدم. و باعث بانی تمام این اتفاقات عمادی بود که به گفته حمیدرضا داشت با مرگ دست و پنجه نرم می‌کرد. آقا جون آزاد شده بود و حمیدرضا باهاش حرف زده بود و قرار بود یکی دو روز دیگه با کمک حمیدرضا منو از اون ده خارج کنه. هنوز نمیدونستم کجا. حمیدرضا میگفت فقط باید تا زمانی که تکلیف عماد مشخص میشه از این ده بریم. چون عمه در به در دنبال من بود و دیگه جام امن نبود. حتی ننه هم نمیدونست من کجام. حمیدرضا میگفت آقا جونت گفته اینجوری گریه و زاریای مادرش طبیعی تره و کسی شک نمیکنه که فریمو فرار نکرده. روز 4 بود. خسته و بی‌حوصله کنج اتاق نشسته بودم و داشتم کتابی که حمیدرضا بهم داده بود و ورق می‌زدم که در خونه زده شد. معمولا کسی در نمیزد. حمیدرضا خودش کلید داشت و وقت ناهارم نبود که همسایه‌ها براش ناهار بیارن. با نگرانی در اتاقو باز کردم و نگاهی به حیاط انداختم. کسی که پشت در بود انگار مطمئن بود کسی داخل هست که بی‌وقفه در میزد. از شدت ترس داشتم سکته می‌کردم. برگشتم تو اتاق و سعی کردم سرمو گرم کتاب کنم. چند دقیقه‌ای گذشت که یه دفعه صدای چیزی به گوشم رسید. انگار یکی پرید تو خونه. با وحشت از گوشه باز در سرکی کشیدم و با دیدن داماد عمه که داشت در حیاطو باز می‌کرد به سختی جلوی جیغ کشیدنمو گرفتم. در باز شد و عمه وارد حیاط شد و رو به احمد دامادشون گفت درو ببند بریم تو تا نیومده. شک ندارم دختری هرزه اینجاست. وحشت زده نگاهی به اتاق کردم. هیچ جایی برای مخفی شدن نبود. فقط یه پرده بلند جلوی پنجره نصب شده بود و جز اونجا جایی برای مخفی شدن نبود. چاره‌ای نداشتم. سری پریدم و رفتم تو تاقچه پنجره و پرده رو مرتب کردم. از ترس داشتم سکته می‌کردم. اگه دست عمه بهم میرسید با اون بیرحمیش قطعاً زندم نمیذاشت. صدای قدماشون نزدیک و نزدیکتر شد و هر دو وارد اتاق شدن. صدای خشک و جدی عمه ترسمو چندین برابر می‌کرد. آخ که من دستم به این افریته هرزه برسه، بلایی به سرش میارم، روزی 100 بار آرزوی مرگ کنه. سوختن کمش بود. باید زنده زنده چالش کنم. احمد آقا گفت بعید میدونم اینجا باشه. یه وجب جای دیگه. عمه گفت برو تو مطبخ و مستراحم بگرد. اینجا که نیست. نفس راحتی کشیدم. داشتن میرفتن. به سختی جلوی رزش بدنم رو گرفته بودم و زیر لب خدا رو شکر میکردم که رفتن و پیدام نکردن. با خودم گفتم به محض اینکه حمیدرضا برگشت ازش میخوام منو از این ده ببره. دیگه تحمل این حجم از استرس و نگرانی رو نداشتم و داشتم تو دلم میگفتم خدا رو شکر که قدم کوتاه و ریزه میزم و تونستم بیام رو پنجره و اینجا قایم بشم. و تو فکر و خیال بودم که یه دفعه پرده کنار رفت و چشمم به صورت پیروز و خندون عمه افتاد. منو که دید نیشخندی زد و زمزمه کرد